سلام حاجی. مهندس این راست باید بعضی بید نه نه یلا تازه و سلام کن باش تازه آشنا دیگه تموم کنم بعد یه خبر تیبا خبر بیشتر از یه چای بکن یه چیز نمبرم سلام رفت این دست میخوام چسب میدید یه دقیقه چسب میشه بیشی چای آماده یه چای بکن خاموش کن خاموش کن یه جلو پایین بیا مردم داریم کار داریم بعد تو باید ساعت من امروز چند من پرازه خب بعد داره ولی باید اسمان کنم اسمان کار دارم آلیز دعوت کنه ایمان تلویزیون ترکیه باخونه درست آلیس آقا آلیس کار میکردی جدن ها به غیر از خورما نوشیدنیش هم یوری ها کاپیتان زی بالا هر چی میگم کاپیتان زی بالا آماده الان 3 سوتی هم انجام شده
بیا اینجا بیا اینجا. باش. میشی رو صندلی. میشی رو صندلی برو. میشی رو صندلی فردا بهتون میدم. برو برس. برو بابا برو. میشی رو صندلی برو. میشی رو صندلی. چه خبر است خانم؟ مهندس روشنش کن. تمام. تمامش کن. مهندس روشنش کن. بیا بچه‌ها.